به نام خدا، تو این جلسه میخوایم آخرین بخش کاربران رو توضیح بدیم، یعنی تنظیمات اختصاصی کامپوننت کاربران. خب ما قبلا گفتیم که هر کامپوننتی برای خودش تنظیمات اختصاصی داره که ما میتونیم از تنظیمات کلی به عنوان مثال از اینجا بهش دسترسی پیدا کنیم کاربران، یا کلا بیایم روی کاربران وارد یه قسمتش بشیم فرق میکنه و از اینجا گزینه انتخاب ها رو بزنیم، هیچ فرقی نمیکنه. خب حالا یکی یکی ما این تب ها رو توضیح میدیم. تب اول انتخاب های کاربر. خب اولا ما به کاربر اجازه ثبت نام بدیم یا نه؟ پیش فرضش خیر، ذخیره رو میزنم وارد سایت میشه، الان این فرم ثبت نامه، این دیگه به ما نمایش داده نمیشه و گزینه ثبت نام از اینجا برداشته شد. خب اگر من بذارمش روی بله ذخیره، خب می‌بینیم که الان اینجا برای ما فرمش اومد، ایجاد حساب کاربر ما میتونیم و ثبت نام انجام بدیم. خب بعدی گروه کاربران جدیده که هر گروهی که ثبت نام میکنه جزو چه گروه کاربری بشه، که به صورت دیفالت رجیسترده، به بستگی به نظر خودتون داره. حالا یک نکته من بگم، اگر شما روی سایتتون کاربرا قرار نیست کاری انجام بدن، یعنی با ثبت نام به جای خاصی دسترسی داشته باشن، یعنی کلا ثبت نام رو غیر فعال کنید، امنیت سایتتون بره بالا. خب گروه کاربری میهمان، یعنی کسانی که هنوز ثبت نام نکردن و لاگین نکردن، جزو چه گروهی باشن؟ که همون گست. خب ارسال رمز عبور، یعنی کسی که ثبت نام کرد براش رمز عبور ارسال بشه یا نه. بهتر این کار انجام نشه چون ممکنه ایمیلشون هک بشه و در سایت شما هک شده. حالا میتونید روی بله بذارید، همین بستگی به خودتون داره. فعال سازی حساب کاربر، خب میتونه توسط مدیر باشه، یعنی ثبت نام انجام شد، بعدا مدیر بیاد ببینه چه ثبت نامای جدید داره، تصمیم میگیره این کاربر رو فعال کنه یا نه. گزینه بعدی هیچ، یعنی کاربر به صورت پیش‌فرض وقتی که ثبت نامش تموم شد فعال بشه. خب این یه که بعدی داره، اینکه شما نمیتونید بفهمین که ایمیلی که وارد کرده ولیده یا نه، معتبره یا نه. خب گزینه بعدی خودش که معمولا از این گزینه استفاده میکنن که یک ایمیل حاوی لینک فعال سازی براشون ارسال میشه و با کلیک روی اون لینک کاربر فعال میشه. خب ارسال ایمیل به مدیر، وقتی که کاربر ثبت نام میکنه براش یه ایمیل بیاد یا نه. خب کد امنیتی که توی فرم ثبت نام ما از کپچا استفاده کنیم یا نه، که این هم بستگی به خودتون داره. پارامترهای کاربری در سایت، خب اگر کاربر ورود کنه به عنوان مثال همون کاربر تست ما، اینجا چیزی براش نمایش داده نمیشه. خب این در واقع اگر روی ویرایش مشخصات کلیک کنه اینها رو میبینه و میتونه ویرایش کنه. حالا اگر من مخفی کنم دیگه میبینم فیلد ها رو نمایش نمیده براش. اینو بستگی به خودتون داره، آیا ما بهش اجازه بدیم که نام کاربریش رو اینجا کنه، نام کاربری غیر فعال نمیتونه عوض کنه، تغییر بده یا نه. بازم بستگی به خودتون داره. اگه من مثلا بذارم روی بله و ریفرش کنم دیگه میتونه نام کاربریش رو تغییر بده. خب بهتر این کارو نکنین. ذخیره انتخاب های رمز عبور، این کاربر تا چند بار میتونه رمز عبورش رو تغییر بده، مثلا تعداد مشخص کنین و توی محدوده یک ساعت در واقع چند بار میتونه تغییر بده. شما میتونید حد 10 ساعت میتونه تغییر بده، حداقل مقدار رمز عبور چند تا عدد صحیح داشته باشه، چند تا عدد علائم اختصاصی داشته باشه و چند تا حروف بزرگ که امنیت پسوردتون رو ببره بالا. خب یادداشت ها یا همون نسخه ها که گفتیم حتی اکثرش 5 تا برای شما نگه میده، شما میتونید تعداد رو افزایش بدین، میتونید کلا بذارین خیر که هیچ نسخه برای شما نگهداری نمیکنه. گزینه بعدی ما ایمیل گروهی به کاربرانه، که مثلا شما هر ایمیلی که ارسال میکنین قبل عنوان ایمیل مثلا بذارین سایت آموزشی ایزیتن، بعد مثلا عنوان ایمیل، یا بعد از متن ایمیل یا همون امضا که مثلا سایت آموزشی ایزیتن بهترین آموزش های طراحی وب. خب این امضای شماست و اون هم میتونه قبلش باشه.
مجوزهای پیشرفته کاربران که در واقع داره نمایش داده میشه، گروه های مجوز پیشرفته کاربران خیلی بهشون کاری نداریم. فیلد های سفارشی که قبلا ایجاد کردیم رو فعال کنیم یا فعال نکنیم، و این هم سطوح دسترسیه. به عنوان مثال چه گروه کاربری به این سطوح دسترسی داشته باشه که قبلا راجبشون صحبت کردیم. هر کامپوننتی مقادیرش کم و زیاد بشه، مثلا تو این کامپوننت ویرایش مقدار فیلد سفارشی اضافه شده که ما مثلا برای گست توی جلسه قبل فعالش کردیم، شما میتونید مثلا مثلا یه سری دیگه هم فعال کنین یا غیر فعالش. خب بخش کاربری ما تموم شد، جلسه بعد راجع به منوها صحبت خواهیم کرد.